جمهوری اسلامی در حماقت قابلیت‌های خیلی زیادی دارد. می‌تواند خیلی از ناممکن‌ها را در حماقت ممکن کند. به عنوان مثال، هیچ کس فکرشو نمی‌کرد که صادق آهنگران بلبل خمینی روزی هم صدا و هم سنگر داریوش اقبالی، خواننده نامدار موسیقی پاپ ایران باشد. این روزها بچه شیعه، همین بچه حزب اللهی هایی که سنگ گروه های تروریستی و اینجور چیزها رو به سینه میزنند، همزمان هم از صادق آهنگران دارن حمایت میکنند، هم از داریوش اقبالی. کی وطن دوسته، کی وطن فروشه؟ در این روزها که هر لحظه احتمال حمله اسرائیل به مواضع جمهوری اسلامی هست، بحث وطن فروشی و وطن دوستی مرزهای مختلفی پیدا کرده. این مرز کجاست؟ من و تو ملیگرا وطن دوست هستیم یا کسی که خواهان بقای جمهوری اسلامی و دیکتاتوری و تروریست در منطقه است؟ این موضوعات این قسمت از برنامه وضعیت قرمز است. مهمان این قسمت سعید قاسمی نژاد است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. سعید، اگه بگیم تحریم بکنید میگن که وطن فروشی، اگه بگیم که آقا حمله بشه میگن وطن فروشی، اگه بگیم تحریم نکنیم وطن فروشیم، اگر بگیم حمله نشه وطن فروشیم، اگر بگیم آقا رهبر مقتدر و نامدار و نام آشنایی مثل شاهزاده رضا پهلوی هست میگن وطن فروشیم، اگر بگیم ایشون رهبر ملی ما نیستند میگن وطن فروشی. آقا کی وطن فروشه کی وطن فروش نیست؟ این تعریف از کجا میاد و شهروندان چه سهمی در حمایت از وطن خودشون میتونن داشته باشن؟ ببینید، در چارچوب ایران نخستین گام برای میهن پرستی مخالفت با جمهوری اسلامی هست و تلاش برای اینکه این حکومت جمهوری اسلامی که حکومت ضد میهنی است، ضد ایرانی است، بنیانش بر دشمنی با ایران بنا شده، این حکومت سرنگون میشه و به جای اون یک دولت ملی بیاد در ایران مستقر بشه برای اینکه ایران رو دوباره روی ریل ترقی و تمدن قرار بده، همونطور که پیش از فاجعه 57 ایران بر روی اون ریل قرار داشت. حالا یک عده هستن هر موقع که یک فشاری بر جمهوری اسلامی قرار وارد بشه، اینها وارد میشن که آقا فشار نیارید. حالا این فشار دیپلماتیک باشه، اقتصادی باشه، نظامی باشه، همیشه اینها یعنی مثل گربه مرتضی علی روی این چهار تا پنجه پایین میان که به جمهوری اسلامی نباید فشار بیاد. ببینید، اون کسی که دنبال جنگ با اسرائیل هست و بوده همین ارتجاع سرخ و سیاهه. یعنی اینا دهه هاست که برای جنگ با اسرائیل زمینه سازی کردن، برنامه ریزی کردن، هورا کشیدن، مشارکت کردن قبل از فاجعه 57. یعنی شما وقتی خاطرات همینها رو میخونید، اینها همراه با فلسطینی ها با اسرائیل میجنگیدن. اینها در کنار فلسطینی ها در اردوگاه های اینها آموزش دیدن، هم فدایی ها هم مجاهدین. خود یاران خمینی هم همین حرف رو میزنن که بله ما در کنار فلسطینی ها بودیم و فلان. اون آخونده که الان اسمش خاطرم رفته که میگن مرحوم هویدا رو هم کشته بود به قتل رسون، اون خودش در خاطراتش میگه که آقا ما بله من نمیدونم همراه با فلسطینی ها بودم. حالا خالی بندی هم میکنه که من نمیدونم افسر اسرائیلی رو بهش بنده کشتی کج زدم، نمیدونم چیش کردم. اینا اونا حالا دروغه، ولی اینها به هر حال همراه با این گروه های ستیزجویی فلسطینی از همون موقع با اسرائیل میجنگیدن، از همون موقع برنامه‌ریزی کردن برای نزاع با اسرائیل. یکی از دلایلی که اینها اساسا مخالف پادشاهی پهلوی بودن این بود که پادشاهی پهلوی منافع ملی ایران رو پیگیری میکرد و سیاست خارجی ایران رو گروگان اسرائیل ستیزی و فلسطین محوری نکرده بود. حالا الان این شاخه غالب ارتجاع سرخ و سیاه یعنی جمهوری اسلامی بعد از چند دهه رجستوندن، بعد از چند دهه اموال ملت ایران رو صرف این گروه های تروریستی کردن، افتاده ته کوچه بنبست در جنگی که خودش با اسرائیل شروع کرده. درست؟ در موضع ضعف قرار گرفته برای اینکه یک سری آدم‌های فاسد و بی‌بطه‌ای هستن. همین پول‌هایی هم که از جیب ملت ایران میزنن به این گروه‌های فلسطینی و لبنانی و عراقی و فلان و اینا بزنن، تو همون هم بخور دارن. یعنی اون چیزی که اینا فکر می‌کردن که چه قدرت بزرگی هستن،
الان دیدن که نه ای بابا، اونجا رو هم یا ما خودمون خالی بستیم به خامنه ای، یا این گروه های لبنانی و فلسطینی و اینها به ما خالی بستن. پولها مثلا اون پولایی که دادیم به حماس، میگن تمام این سران حماس میلیاردرن. خب اینها که بیزنسمن نیستن، از کجا آوردن؟ از همین پولهایی که بهشون داده میشه دزدیدن دیگه. حالا اینها الان میگن که آقا شما اگر که یعنی جریان میهن پرست که میگه این جنگ ملی و میهنی نیست، جنگ خامنه ای هستش، اینا میگن شما اگه کنار خامنه ای نمیستی یعنی پس شما خائنی. شما بیانیه های اینها نگاه کنید، تمامش این هست که آقا کاری به جمهوری اسلامی نداشته باشید، نمیدونم چرا میخواید جواب جمهوری اسلامی رو بدید. تمام این سالهایی که جمهوری اسلامی این فعالیت‌های تروریستی رو حمایت میکرده، این فعالیت‌های تروریستی رو هدایت میکرده، اینها صدا ازشون در نمیومده. اگر کسی بخواد جواب جمهوری اسلامی بده، اینها سریع جیغ هوا میره. همین بحث رو ما راجع به تحریم داشتیم. یعنی در تمام این سالها اینها به عنوان بازوی رسانه‌ای و بازوی سیاسی جمهوری اسلامی در خارج از کشور فعالیت میکردن. شما برید ببینید همون کسانی که میرفتن برای با کنگره آمریکا لابی میکردن که جمهوری اسلامی تحریم نکنید، برجام چقدر خوبه، به جمهوری اسلامی پول بدین، جمهوری اسلامی اگه پول بگیره نمیدونم متعادل میشه و اینها، همینها الان دوباره میگن نگذارید یه وقتی کسی به جمهوری اسلامی جواب بده. تمام حرفشون اینه که شما به جمهوری اسلامی فشار نیارید، شما به جمهوری اسلامی هر چی میخواید بدید، ما رهبران نهادهای مدنی هستیم، ما با فعالیت‌های مدنی خودمون جمهوری اسلامی رو عوض میکنیم. در حالی که ما تنها فعالیت مدنی که از اینها میبینیم این هستش که به نفع جمهوری اسلامی لابی بکنه. خب بیام در چند تا مسابقه قبلی که باد داشتم یه تعداد اومده بودن نوشته بودن نمیدونم با همه رادیکال برخورد میکنی، سوالات تند میپرسی، با سعید قاسمی نژاد خیلی ملو حرف میزنی، سوالات تند نمیپرسی، در حالی که واقعا این گونه نیست و نه به خاطر اینکه اثبات بکنم که این گونه نیست. هر وقت سوالی باشه که بخوام بپرسم میپرسم، هر وقتم سوالی نباشه خب بیمار که نیستم بیام الکی به ملت گیر بدم. و این آقا این روزها دارن میگن که شما به موساد مشورت دادید، مشاوره دادید، به اسرائیل مشاوره دادی و مشورت دادی شخص شما که به ایران حمله بکنه، حمله نکنه، چیکار بکنه. آیا اسرائیل و موساد اومده با شما مشورت کرده؟ فقط اومدم بگم که برای بقای مجله تصویری سینما رکس نیاز به حمایت شما وجود داره. 3 گزینه: شهروند پرسشگر، شهروند نگران و شهروند سیاسی. این پایین کنار دکمه سابسکرایب که دکمه جوین ممبرشیپ یا همون حق عضویت هست رو میتونید بزنید و عضو بشید و این گونه به بقای مجله تصویری سینما رکس که صدای شما ملی گرایان است کمک بکنید. اینطوری هم فرهنگ سازی کردیم که هزینه یک رسانه رو مردم باید پرداخت بکنن، نه کشورها و دولت‌هایی که به دنبال منافع خودشون هستن. هم سبب بقای مجله تصویری سینما رکس شدید. هیچ گونه اولویت هم نیست، یعنی این گونه نیست که بگم آقا یک سری امکانات دیگر در اختیار کسانی که این گزینه‌ها رو میزنن انجام میدم. نه، فقط بحث حمایتی است که مجله تصویری سینما رکس بتونه بقا پیدا بکنه. یه نکته هم داشت فراموشم میشد، نگو که بعدن این کارو انجام میدم، زمان زیادی ازت نمیگیره، همین الان این کارو انجام بده که بتونیم یک تعاملی داشته باشیم. من تلاش میکنم که برنامه‌هایی با کیفیت بسازم، به چشم، فکر و گوش شما احترام بذارم. شما هم تلاش بکنید که مجله تصویری سینما رکس که تنها سرمایه‌گذار شما هستید تداوم داشته باشه. من شغلی به غیر از روزنامه نگاری ندارم. فردا بعد از طلوع آفتاب این گربه دوباره شیر خواهد شد. ببین موساد که با من مشورت نکرده. اگه مشورت کرده بود، من یه معلم داشتم کلاس اول دبستان، معلم نقاشی بود، این به من 17 داد، من همه درسامو 20 شدم، همین یه درس رو 17 شدم. اگر قرار بود آدرسی بدم، آدرسم بنده خدا رو میدادم. و این اصلا خنده‌داره. یعنی من اینو دیدم روی همین تمام این رسانه‌های جمهوری اسلامی، از تابناک و فلان و اینها بگیر تا این ور این رسانه‌های این به قول آقای مصداقی چپ‌های قزمیت، از نمیدونم اخبار روز و فلان، و بعد تمام این چهره‌های رسانیشون در سوشال میدیا اینها حرف مفت رو میزنن. جمهوری اسلامی تا رنگ شورت اسرائیل تا رنگ شورت خامنه‌ای رو میدونه. آیا واقعا برای اینکه این اهدافی که حالا چه اهداف سیاسی باشه مثل بیت خامنه‌ای، مثل نمیدونم مقبره خمینی، مثل وزارت اطلاعات و اینها، مقرهای سپاه، چه اهداف حالا نظامی باشه، اهداف اقتصادی باشه، اینها رو مگه، یا اهداف هسته‌ای باشه، اینها رو مگه احتیاج دارن که بیان از در واقع اندیشکده‌های در آمریکا بپرسن؟ اون چیزی که هست CNN
از یک همکار ما که این همکار ما سخنگوی سابق ارتش اسرائیل بوده، بازنشسته شده، الان در بنیاد دفاع دموکراسی همکار ماست. در یک درخواستی داشتش که آقا تحلیل شما چی هست اگر اسرائیل بخواد به ایران حمله بکنه، به جمهوری اسلامی حمله بکنه، به اهدافی در درون خاک ایران، چه اهدافی رو ممکنه در واقع مد نظر داشته باشه و چرا؟ و تحلیل ما، تحلیل جمعی کارشناسان بنیاد دفاع دموکراسی چیزی بود که اون نقشه‌ای که حالا اینها میگن نمیدونم این نقشه اهدافی است که به موساد داده شده، اون بود که اگر مثلا بخواد هدفهای سیاسی رو بزنه ممکنه اینجاها رو بزنه، اگر بخواد هدفهای اقتصادی رو بزنه ممکنه اینجاها رو بزنه، اگر بخواد هدفهای موشکی و نظامی رو بزنه ممکنه اینجا رو بزنه، اگر بخواد اهداف هسته‌ای رو بزنه ممکنه اینجا بزنه. یک تحلیل، یک کار بسیار معمولی هستش. این من خیلی هم تعجب میکنم که یا اینها انقدر از سازوکار جهان بی اطلاع هستن یا مثل گوبلز معتقد هستن که دروغ رو باید هرچی بزرگتر گفت چون مخاطبین احمق هستن. از این دو حال واقعا خارج است. من حالا اگر خیلی خلاصه بگم، نه خیلی موساد از من نپرسیده که به کجا باید حمله بکنیم و من به عنوان یک کسی که اقتصاد ایران و اینا رو دنبال میکنم، اگر کسی از من بپرسه که به نظر شما اگر اسرائیل بخواد به اهداف اقتصادی در درون ایران حمله بکنه یا به اهداف نظامی در درون ایران حمله بکنه، خب من یک دید کجاها رو ممکنه که بزنه، خب این یک تحلیل هستش. هر کسی مثل هر کارشناسی در واقع میتونه تحلیلش رو ارائه بده که اگر این اهداف هستند، اگر که بهشون حمله بشه چنین مثلا بازخوردی خواهد داشت در توان نظامی یا در توان اقتصادی. همین رو راجع به اسرائیل هم میشه گفت. یعنی اگر مثلا جمهوری اسلامی بخواد به اسرائیل پاسخ موشکی بده، کجاها رو مثلا ممکنه بزنه؟ ممکنه که بخواد بندر حیفا رو بزنه، مثال ممکنه بخواد فرودگاه تل‌آویو رو بزنه، ممکنه بخواد پایگاه هسته‌ای رو بزنه، ممکنه بخواد پایگاه نظامی رو بزنه، چون که پایگاه نظامی رو در واقع تلاش کرده. این ربطی به این که شما بگید باید برید اینجا رو بزنید نداره. این تحلیل هست به قول معروف. خب سعید، در روزهای گذشته خب حمله ها به شاهزاده رضا پهلوی بعد از اون پیامی که منتشر کردن که در بین فعالین سیاسی، سلبریتی های کشورهای حاشیه خلیج فارس و جهان خیلی مورد استقبال قرار گرفت. اولی یه نکته ازت سوال بکنم، داخل اون پیام چی بود که انقدر مورد استقبال جهان و جهانیان قرار گرفت و این گونه به سمتش اومدن و حمایت کردن، مخصوصا کسانی که در کشورهای حاشیه خلیج فارس هستند؟ اصلا اون نگاهی که مثلا در چند دهه گذشته جمهوری اسلامی، اون نگاه عرب ستیزی که داشت ترویج میکرد، جدا در کنار اون یهودی ستیزی که همیشه فرهنگش رو داشته ترویج میکرد و اینجور چیزها، دیدیم که اصلا اونا خیلی راحت دارن ارتباط برقرار میکنن با تاریخ ما، با تمدن ما. و این به اون پیام چی داشته؟ کم در مورد اون پیام صحبت کنیم، بعد بیام سراغ سال بعدیم. این پیام صلح و همزیستی و مسالمت هست. این که اگر جمهوری اسلامی نباشه ما میتونیم در این منطقه کنار هم با صلح در ثبات و امنیت زندگی کنیم و رفاه رو برای همه ملت‌های منطقه تأمین بکنیم. برای که واقعا این جمهوری اسلامی به قول معروف مرکز اصلی ترور هست در منطقه. از گروه‌های شیعه بگیرد داره اینها رو حمایت میکنه تا گروه‌های سنی مثل القاعده و اینها. هدفش هم خیلی روشن در همه این سالها گفته، میخواد اونور اسرائیل رو نابود بکنه، اینور میخواد نمیدونم عربستان رو براندازی بکنه. خب ایران هم به صورت طبیعی در منطقه خلیج فارس قدرت غالب هست. یعنی یک کشوری هست که بزرگ هست، یک سابقه تاریخی تمدنی فرهنگی داره، منابع وسیعی داره، جمعیت بزرگی داره. خب این جمهوری اسلامی مثل یک انگل همه این منابع رو صرف این کرده که همسایگان رو آزار بده، منطقه رو ناامن بکنه. طبیعی هست اگر این حکومت بره و جانشینش یک حکومت، یک دولت ملی در ایران باشه، که برگردیم به اون سیاست خارجی که در زمان شاه بقیه بود. چقدر ما رابطه با همسایه ها خوب بود. یعنی ما هم با اسرائیل رابطه داشتیم، هم با کشورهای عرب منطقه، اونهایشون که به قول معروف میگن پادشاهی های محافظه کار به منطقه.
و یک رابطی بودیم بین اینها. شاه فقید یک نقش بسیار مهمی که بازی کرد همین صلح بین مصر و اسرائیل بود. خب حالا شاهزاده رضا پهلوی این پیام رو داده، جدای از خود پیام مهم جایگاه ایشون هم هست. یعنی شاهزاده رضا پهلوی نماد یک مشروعیت تاریخی داره، یعنی وارث سلسله پهلوی هست که این کشورهای هم اسرائیل هم کشورهای عرب منطقه با دستاوردهای اون آشنا هستن، با روش و منش اون آشنا هستن. یک مشروعیت سنتی داره، یعنی وارث نهاد پادشاهی هست که اون براش یک مشروعیتی میاره، یک نهادی هست که در ایران سابقه طولانی داره و یک مشروعیت قانونی داره. یعنی وارث پادشاهی مشروطه، قانون اساسی مشروطه هستش که به صورت غیر قانونی در ایران شما یک رفراندوم تقلبی برگزار کرده جمهوری اسلامی. تو این رفراندوم جمهوری اسلامی که برگزار کرده و از نظر ما قانون اساسی مشروطه تنها قانون اساسی هستش که همچنان در ایران به لحاظ قانونی در واقع میتونه مستقر بشه الان. حالا بعدن چی میشه، جمهوری اسلامی ساقط شد چه روشی و اینا، اون یه بحث دیگه هستش. از این نظر یک شخص مهمی این پیامی که مهم بوده برای این منطقه این رو گفته. چرا اینقدر استقبال عجیب بوده؟ یک دلیلش اینه که ببینید در اروپا و آمریکا ما خیلی خوب میدونیم که چطور ارتجاع سرخ و سیاه، چه شما از جمهوری اسلامیش بگیرید چه از این مجاهدین و نمیدونم چپ ها، اینها چطور اینها سرپلهای ارتباطی با دولت های اروپایی با دولت آمریکا رو در واقع تسخیر کردن که اجازه نمیدن اصلا صدای مردم ایران به گوش اینها برسه. این خیلی خوب مستند شده درباره اروپا و آمریکا. همین اتفاق برای کشورهای عربی افتاده. یعنی در کشورهای عربی همین، حالا عربستان رو مثال بزنیم، چه کسانی در این سالها سرپل ارتباطی بودن؟ یکی مجاهدین، درست؟ یکی همین اصلاح طلبا. یعنی آقای مهاجرانی بعدها سالها ارتباطات گسترده داشته که میرفت اونجا و میومد و بعد حالا اینها هر رسانه‌ای که تأسیس کردن و میخواستن تأسیس بکنن اینو شما خب نگاه بکنید دیگه، رؤساشون کیا هستن. این فقط از این نظر مهم نیستش که اینها از امکانات میگیرن، اون هم بخش مهمیش هست. یک بخش مهم دیگهش این هستش که اینها تمام سرپلهای ارتباطی رو تسخیر میکنن و پیامی که از جامعه ایران مخابره میکنند به این دولت‌های دیگه، مثل کاری که با دولت‌های اروپایی آمریکا کردن، همین کار با عربستان هم کردن. پیام این هستش که آقا این ملت ایران همشون شیعه ها و نمیدونم دو آتشه هستن و فلان و اینا، هر کی بیاد همینه، هر کی بیاد میخواد بزنه تو سر شما. از اون طرف هم یه عده‌شون میگن یه عده دیگه‌شون هم میگن آقا یک بخشی هم هستن حالا جز اون شیعه های دو آتشه، اینها ملیگراهای دو آتیشه هستن، اینا میخوام برن نمیدونم اینجا رو بگیرن اونجا رو بگیرن و اگر بیان وای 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 چقدر ناجور میشه. همین جور اسلامی باشه. خب قبل از که سال بعدی ما از بپرسم، لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید. اونایی که بیرون از ایران هستن پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن، از مجله تصویری سینما ریکس میتونن حمایت مالی بکنن و یا اینکه میتونید ممبرشیپ همون جوین یا دکمه عضویت رو بزنید. یک هزینه خیلی ناچیزی است که ماهیانه پرداخت میکنید و از مجله تصویری سینما ریکس حمایت مالی میتونید بکنید. مجله تصویری سینما ریکس هیچ اسپانسری به جز شما نداره، شما خودتون مردم ایران سرمایه گذاران این رسانه هستید. آقا یکم شیطنت کنم سعید قاسمی نژاد، الان اینکه به طنز دارم میگم، تمسخر کنم ارزشی ها و فرقه جنون و اون کسایی که از دیروز تا حالا این چرندیات رو دارن میگن، الانی که موساد که سومین سیستم امنیتی بزرگ و پیچیده جهان با شما مشورت میکنه و با شما سیاستش رو پیش میبره و این کارها رو انجام میده، نمیدونم اینا رو چطور به ذهنشون میاد که آقا سعید قاسمی نژاد یا اطرافیان دیگر شاهزاده حرفای دیگه میزنن که میتونید از اون طریق حمله بکنید، چرا میاد داستان سرایی میکنید؟ و نمیدونم بفهمم آقا الان در روزهای گذشته فرقه جنون، اصلاح طلبها، حامیان خجالتی جمهوری اسلامی، افرادی مثل علی نژاد و دیگر، میگم علی جانی و دیگران حمله‌هایی که دارن میکنن و که تعدادشون هم خیلی زیاده، میان میگن که آره اگر که شاهزاده رضا پهلوی میگن شاهزاده رضا پهلوی اومده به اسرائیل گفته که نمیدونم آره حتما حمله بکن، بعد میگه آقا
چرا باید همچین چیزی باشه؟ میگن اوه پس نگفته. پس میبینی که ما میگیم که قدرت نداره و رهبر بزرگ سیاسی و رهبر اپوزیسیون ایران نیست. این یعنی چی؟ الان شاهزاده رضا پهلوی آیا همچین قدرتی باید داشته باشد از لحاظ دیپلماسی، از لحاظ تعریف سیاسی؟ کسی که آلترناتیو یک انقلاب است به این معنی است که حتما باید قدرت داشته باشد که ابرقدرت‌های جهان بیان حرفشو گوش کنن یا باش مشورت بکنن. یه توضیح خیلی ساده‌ای برای من شهروند بفرمایید. من اول بگم که من خودم هم عضو این کانال سینما رکس هستم. دعوت میکنم بقیه هم بیان عضو بشن، ماهانه حق عضویت بدن. کار خوبیه. ببینید وظیفه نیروی ملی، وظیفه اپوزیسیون خب این هستش که در واقع با توجه به شرایط اینها ببینه که چه کاری میشه کرد برای اینکه در چارچوب اون اصول کلی که هست، مثل حفظ تمامیت ارضی، حفظ حق مردم برای اینکه بتونن بعداً نظام خودشون رو انتخاب کنن و قصه هازا به قول آقای زیبا کلام بتونه اون رو بیشینه بکنه. درست؟ این که مثلا شما بگید که چرا دولت آمریکا به حرفهای مثلا فلان فرد در اپوزیسیون گوش نمیده، واسه این که حرف خنده داری. آخه شما فردا اگر که حکومت رو هم بگیرید، فرض کنید اصلا شما حاکم شدید در ایران، مثلا آقای تنگستانی حاکم شده در ایران، مثلا رئیس جمهور شده، نخست وزیر شده. یه لحظه من یه پرانتز باز کنم. آقا من مسئول من روزنامه نگار همیشه هستم. تنگستانی رو به عنوان آقای اکس مثال میزنم. خب این که کشورهای دیگه هم منافع خودشون رو دارن. این که از نظر خنده داره واقعا. تو شما بگید که کشورهای دیگه باید مثلا بیان هرچی که ما بهشون میگیم عمل بکنن. کار آدم سیاسی این هستش که با توجه به در چارچوب اون محدودیت هایی که وجود داره، از جمله یکی از این محدودیت اینه که آقا در دنیا کشورهای دیگه هستن، اینها بر اساس منافع خودشون تصمیمات خودشون میگیرن. خب شما بتونید منافع ملی کشورتون رو پیش ببرید. من دیدم که یک گزارش دروغی هم این روزنامه تلگراف در تهیه کرده بود بر اساس یک سندی که گفته بود این سند سری است، مال یکی از نهادهای بسیار مهم وابسته به خامنه ای است، و بعد گفته بود که در این سند گفته شده که نمیدونم از شاهزاده رضا پهلوی جمهوری اسلامی استفاده کنه برای اینکه موضع دولت ترامپ رو راجع به جمهوری اسلامی نرم بکنه. اولا این سند سری نیست. چند ماه پیش بود اتفاقا در همین بنیاد دفاع از دموکراسی هم روی به قول معروف میز ما اومد، چون آنلاین بود و پابلیک. اتفاقا سعید می‌خواستم سوال بعدی که بفرمایید. ما اینو خوندیم دیدیم آقا این اصلا خیلی حرف پرت و پلایی توش زده. مثلا میگه بنیاد هریتیج رو ما باید نمیدونم فلان بکنیم که موضع دولت ترامپ رو نرم بکنیم. در واقع در اون بنیاد هریتیج آدم‌هایی که در حوزه ایران نشستن بسیار آدم‌های تندی هستن. بابا شما اصلا یه سری از اینا رو می‌خواید بکشید. شما چجوری فکر می‌کنید که مثلا موضع جمهوری اسلامی از طریق بنیاد هریتیج میشه نرم کنی؟ یعنی پس سری نیست. اون نهادی هم که این نوشته یک نهادی اصلا نزدیک به خامنه‌ای نیستش. یک نهاد پرتوالایی هستش. حالا اون نمیدونم چی سرآمد هر چی به اسمش الان خاطرم رفته. و سوم این که اصلا در این گزارش اسمی از شاهزاده رضا پهلوی نیست. یعنی هر کسی که این رو برده در تلگراف یه بخشی از این رو اصلا جعل کرده. یعنی یک فایل جعلی در اون چیزی که وجود داشته یک چیزی توش اضافه کرده ظاهرا. و خب این یکی از در واقع تلاش‌های این فرقه جنون هستش. حالا شما ببینید همین آقای علیجانی که اسپوردی اومده در تلویزیون ایران اینترنشنال بر اساس همین دروغی که خودشون ساختن که نمیدونم یک عده رفتن نمیدونم اهداف اقتصادی ایران رو به اسرائیل دادن، گفتن آقا شما باید بینه بزنید. یه دروغ خودشون ساختن، درست؟ بعد میاد میگه اینها در آینده کشته خواهند شد، مثل عبدالمجید خویی. حالا عبدالمجید خویی کی بود؟ پسر ارشد آیت الله خویی بود که برخلاف مثل این آخوندهایی که طرفدار جمهوری اسلامی اینها بودن وحشی نبود، یک آدم متعادلی بود. اونجا به دنبال این بودش که بتونه در واقع از بین این شیعیان یک گروه شیعیان معتدل و متعادلی درست بکنه. این رو طرفداران جمهوری اسلامی و اون آقای مقتدی صدر در نجف در حرم علی ابن ابی طالب اگر اشتباه نکنم امام اول
همه شیعیان. این رو اونجا با کارت در واقع به قتل رسوندن به شکل بسیار فجیع. حالا این آقای علیجانی که نمیدونم اینا همشون میگن نمیدونم اینا فاشیستن و فلانن و فلان بهمانه، رفته تو تلویزیون اینترنشنال روی آنتن زنده میگه که آقا ما در واقع میگه ما مخالفین ما به قتل خواهند رسید، اونم به شکل فجیع، مدل همین کاری که حالا بابا اکبر اینها میکرد. یعنی اینها واقعا این که ما میگیم اینها فرقه جنونند چیز نیستش، یک حرفی نیستش که از روی مثلا اغراق و اینها زده بشه. اینها واقعا هم دروغ میگن، هم تهدید میکنن، بعدم بلافاصله هم جیغ و دادشون هواست که نمیدونم اینها فاشیستن، اینها فلانن، اینها، در حالی که هیچ کسی از خود اینها فاشیستر و دروغگوتر و وحشیتر و ضد ایرانی‌تر نیستش. کدوم یکی از چهره‌های شناخته شده نیروی ملی رفته تو آنتن زنده تلویزیون بگه آقا ما میایم شما رو ترور میکنیم؟ خب اتفاقا سوال بعدی که می‌خواستم ازت بپرسم همین بود. خوب شد که اشاره کردی. البته به توییت امیرحسین جان اعتمادی هم می‌خواستم اشاره بکنم که در همین راستا یه توییتی منتشر کردند، نوشته که با جستجوی کلمات ترامپ و تلگراف به نتایج جالبی می‌رسید. همان فردی که برای اولین بار فیک نیوز را به فضای فارسی آورد در جعل مطلب و انتشار آن در تلگراف هم نقش داشته. اسپیس یعنی اینتر پایین بفرمایید شام، که به باور من تحلیل من بر اینه، میتونه تحلیل من اشتباه باشه چون امیرحسین مستقیم اشاره نکرده. بفرمایید شام به باور من داره اشاره به پوریا زراعتی میکنه که از بفرمایید شام وارد فضای رسانه فارسی شد و اصلا اومد غذا تو درست کن دیگه. حالا غذا درست کردم چیز خیلی بدی نیست، خیلی خوبه. به هر حال یک جامعه قرار نیست داخل جامعه همه تحلیلگر یا این که نمیدونم خبرنگار یا مجری و یا اینجور چیزا بشن. به هر حال به آشپز نیاز داریم، به بیبی سیتر نیاز داریم، به پارکبان نیاز داریم، به معلم نیاز داریم، به خیلی از شغل‌ها نیاز داریم. خوب شد که اینو خودت اشاره کردی که دیگه من نپرسم. سوال آخری که ازت دارم، داریوش اقبالی خواننده موسیقی پاپ گفته در تفنگ فلان و بیسار و اینها صلح نیست، هیچ سربازی صلح نیست. پس شما تصور میکنید آیا در تفنگ مزدوران جمهوری اسلامی صلح و صفا و امنیت وجود داره؟ ببینید اینها یه حرفایی میزنن. اولا که کجا هستن این در واقع احتمال الان وجود داره که نمیدونم سربازان اسرائیلی بخوام بیان به ایران حمله بکنن، مثلا ایران رو اشغال کنن؟ یک حرف مفتی هستش. اینها اصلا مرز مشترک ندارن. درست؟ یک احتمال ناموجودی رو اینها میگیرن، بعد یک حرف مفتی هم روش میزنن. این اصلا اون احتمال که وجود نداره. درست؟ یک حرف مفتی هم میزنن برای اینکه بعد ما بیایم جواب بدیم. یعنی اینها از قصد یک حرف کاملا غلطی رو میزنن برای اینکه شما بیاید جواب بدید، بعد بگن دیدید ما گفتیم اینا میخوان نمیدونم خارجی‌ها بیان ایران اشغال بکنن. یعنی این حرف که آقا نمیدونم در کوله بار نمیدونم سرباز خارجی فلان و اینا وجود نداره یا داره، اون خودش یک چیزی هستش خیلی راحت میشه نشون داد که آقا این حرف درست است. و من ولی جواب نمیدم، برای اینکه به محض اینکه جواب بدی اینا سریع میگن دیدید ما گفتیم اینا میخوان نمیدونم ایران بیاد اشغال بشه. درست؟ اما خود این آقای اقبالی به هر حال ایشون سالها طرفدار این گروه‌های چریکی نمیدونم چپ و فلان و اینها بود دیگه. همه اینها که با پولشون رو از خارجی میگرفتن، آموزششون رو از خارجی میگرفتن، از بدترین دشمنان ایران، از اتحاد جماهیر شوروی شما بگیر تا جمال عبدالناصر در مصر تا بعثی ها در عراق و سوریه. خب این سالها طرفدار اون بودش دیگه. شما واقعا در جایگاهی نیستی که بخوای بیای به نیروی ملی، به میهن پرستان ایرانی بخوای به این چیزا درس بدی. ما کی گفتیم که در کوله بار نمیدونم سرباز خارجی آزادی هستش؟ الان کسی دعوت کرده از اسرائیل که بیاد ایران رو اشغال بکنه که شما این حرفای مفتو میزنی؟ مسئله اینه که چرا واقعا این عزیزان هر وقت که به جمهوری اسلامی یک فشاری میاد اینها سریع وارد میشن که نکنید، فشار نیارید به جمهوری اسلامی. حالا چه تحریم باشه چه نمیدونم، اگر کشوری بخواد دوم قاسم سلیمانی رو بشینه، شما یادتون میاد اینا چه چیزی را انداخته بودن، واقعا چه کربلایی را انداخته بودن که نمیدونم شاش قاسم اینجوری شده فلان و امان اینا، این نمیدونم سردار فلان بود امنیت ما رو حفظ کرد و از این حرفای پرت پلا. نمیدونم
این حسن نصرالله که اصلا سخنرانی داره میگه آقا این نمیدونم در ایران چیزی به اسم پارسی و ایرانی اینا وجود نداره، نابود شده و رفته. اون کسی که میگفت تمدن ایرانی وجود نداره خودش الان زیر خروارها خاکه. همین رو شما ببینید چه بساطی را انداختن که نمیدونم در قلب لبنان در مناطق مسکونی حمله کردن برای نمیدونم به قفس، برای حذف حسن نصرالله صدها لبنانی بیگناه رو کشته. هم یک بیانیه که اخیراً داده بودن، هم آقای اسماعیلیون که حرف اینجوری زده بود، هم یه بیانیه دادن نمیدونم از آبراهامیان و نیره توحیدی و فاطمه حقیقتجی و شیرین عبادی و همه اینهایی که در همین سال این حرف رو میزدن، اصلا این حرف رو دوباره زدن. خب این که نمیشه که هر وقت کسی میخواد هر فشاری به جمهوری اسلامی بیاره شما سریع وارد میشید که نمیدونم حقوق بشر به خطر افتاد. تمام این سالها ما باید به شما بگیم که آقا این فالوده خوردن با تجزیه طلبا درست نیست. این که شما بگید حالا یه بخشی از ایران مگه تجزیه شد مگه چی میشه درست نیست. این که شما بگید حالا اگه اینها نخواستن با ایران بمونن خب برن درست نیست. ولی وقتی که یه دفعه فشار به جمهوری اسلامی میشه شما از همه ما ملی‌گراتر دو آتیشه میشین، دو آتیش‌تر میشین. خب مردم که رو سرشون شاخ ندارن که، خب مردم میفهمن درد شما چیه دیگه. این جنگ خامنه‌ای، جنگ به معنای جنگ زمینی هم نیست، همین در واقع حملاتی که دو طرف به هم میکنن این جنگ خامنه‌ایه. خامنه‌ای هر لحظه بخواد میتونه مثل بچه آدم بیاد بشینه بگه آقا الغوث غلط کردم، ما نمیخوایم شما رو نابود بکنیم، نه پول ملت ایران رو میدیم به حزب الله و فلان و اینها. کاری به کارش ندارن که. زنده باد. قبل از اینکه اون یک دقیقه به صحبت پایانی رو ازت بخوام که چیز دیگه هم بگم. بله. ببین این جنگ خامنه‌ایه. شما هر قدرم جیغ و داد بکنید، هر قدر تهدید بکنید، هر قدر تهمت بزنید، هر قدر فشار بیارید، شما نمیتونید جریان میهن پرست را مجبور بکنید که مثل خود شما بره کنار خامنه‌ای وایسه، بره یه راه سومی باز بکنه برای اینکه خامنه‌ای بتونه بیاد الان که تو کوچه بنبست گیر کرده بتونه بره تو اون راه سوم قایم بشه که بعد بتونه بیاد دوباره هر بلایی دلش میخواد سر ملت ایران بیاره. شما نمیتونید جریان میهن پرست رو مجبور کنید که مثل شما بره لابی جمهوری اسلامی بشه. جریان میهن پرست معتقده این جنگ خامنه‌ایه و ما کنار خامنه‌ای نمیستیم. شما همه این سالها کنار خامنه‌ای ایستادید، الان هم کنار خامنه‌ای ایستادید. جریان میهن پرست هم از همون لحظه‌ای که فاجعه 57 اتفاق افتاد جلوی خمینی و جلوی خامنه‌ای ایستاده بود، الان جلوی خامنه‌ای ایستاده. زنده باد. چند تا نکته رو بگم بعد یک دقیقه صحبت پایانی رو ازت میخوام که داشته باشی. اول اینکه ملت ایران یعنی ملت کنار کشورمون، کنار ایران، کنار تمامیت ارضیمون و کنار شاهزاده رضا پهلوی ولیعهد پادشاهی ایران ایستادند بدون تردید. عجب مصاحبه تنگستانی پسندی شد این مصاحبه با سعید. بعد تک تک افرادی که اسمشون داخل برنامه اومد این حق و فضا واسهشون هست که بیان در مجله تصویری سینما رکس با سعید قاسمی نژاد مناظری داشته باشن، از خودشون دفاع کنن یا حرفی بزنن. اگر تمایل داشته باشن این فرصت واسهشون هست که بیاد مشخص بشه که کت تن کیست. علاوه بر این که از اون میخوام که مجله تصویری سینما رکس رو حمایت بکنید، سابسکرایب بکنید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید و لایک بکنید تا اینا بچهای ملی‌گرا و ایران دوست دیگری هم در یوتیوب فارسی دارن فعالیت میکنن، مثل وحید بهمن، نجات بهرمی، مجله تصویری فریدون که برنامه‌های خیلی از لحاظ محتوا برنامه‌های خیلی خوبی داره میذاره، شبکه تلویزیونی مناطق هم که داره باز میگرده. هفته پیش تینا قاضی‌مراد در همین مجله تصویری سینما رکس خبرش رو رسما اعلام کرد که داره باز میگرده. در نتیجه صدامون داره روز به روز بیشتر و بیشتر میشه. بچهای ملی‌گرا مخصوصا در یوتیوب فارسی خیلی عالی دارن کار میکنن. حالا شاید از لحاظ تصویری، از لحاظ کیفیتی یا از لحاظ برنامه
سازی نگاهشون، دیدگاهشون با من متفاوت باشه، اما از لحاظ محتوا همه در یک راستا هستن. خیلی خوب به زاویه‌های مختلف ملی‌گرایی و موضوعات سیاسی روز میپردازن. ازتون خواهش میکنم میتونید مخاطب من نباشید، من توانایی این رو ندارم رضایت همه شما رو حاصل بکنم، ولی میتونید سمت برنامه‌هایی که اصلاح طلب‌ها، فرقه جنون و آدم‌های جمهوری اسلامی یا کسانی که خانه بقای جمهوری اسلامی هستن طرف اونها نرید، برید بچه‌های دیگه مثل وحید بهمن نژاد برنامه مجله تصویری فریدون که واقعا عالی داره کار میکنه و یا شبکه تلویزیونی من و تو که بی‌نظیر داره کار میکنه و با قدرت داره باز میگرده، برید سراغ اونها. بعد آقا 1 دقیقه صحبت پایانیت رو میشنوم. من صحبت پایانی ندارم، ممنون از فرصتی که در اختیار من گذاشتید. من وظیفه‌م رسانه‌مه که رسانه هستم، وظیفه‌م اینه که این فضا رو ایجاد بکنم که آدم حسابیایی همانند تو صحبت بکنند و حرف بزنند و ملت شریف ایران درد و بلاتون به جونم بخوره. ملت شریف ایران بی قضا بلا باشید. ملت شریف ایران مرواتون به همه روزه. جنگ زده تک تک شما محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. برای بقای مجله تصویری سینما رکس نیاز به حمایت شما وجود داره. 3 گزینه: شهروند پرسشگر، شهروند نگران و شهروند سیاسی. این پایین کنار دکمه سابسکرایب که دکمه جوین ممبرشیپ یا همون حق عضویت هست رو میتونید بزنید و عضو بشید و این گونه به بقای مجله تصویری سینما رکس که صدای شما ملی گرایان است کمک بکنید. اینطوری هم فرهنگ سازی کردیم که هزینه یک رسانه رو مردم باید پرداخت بکنن، نه کشورها و دولت‌هایی که به دنبال منافع خودشون هستن. هم سبب بقای مجله تصویری سینما رکس شدید. هیچ گونه اولویت هم نیست، یعنی این گونه نیست که بگم آقا یک سری امکانات دیگر در اختیار کسانی که این گزینه‌ها رو میزنن انجام میدم. نه، فقط بحث حمایتی است که مجله تصویری سینما رکس بتونه بقا پیدا بکنه. یه نکته هم داشت فراموشم میشد، نگو که بعدن این کارو انجام میدم، زمان زیادی ازت نمیگیره، همین الان این کارو انجام بده که بتونیم یک تعاملی داشته باشیم. من تلاش میکنم که برنامه‌هایی با کیفیت بسازم، به چشم، فکر و گوش شما احترام بذارم. شما هم تلاش بکنید که مجله تصویری سینما رکس که تنها سرمایه‌گذار شما هستید تداوم داشته باشه. من شغلی به غیر از روزنامه نگاری ندارم. فردا بعد از طلوع آفتاب این گربه دوباره شیر خواهد شد.